سلام، من ایمان نجمی هستم و این بخش دوم اپیزود 23 روایت شاهنامه به نثر یعنی کین سیاوش از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. در همین ابتدای قصه اگر کانال ما رو سابسکرایب نکردید حتما این کار رو انجام بدید. ما در تلاش هستیم که شاهنامه رو با زبان دیگه‌ای برای شما روایت بکنیم تا به دل شما بشینه. اما بریم سر ادامه قصه. در اپیزود قبلی گفتیم که لشکر ایران به کینخواهی سیاوش به سمت توران در حرکت بود. در میان راه طوس سپهبد ایران با بیخردی فرود پسر اول سیاوش رو کشت و این خبر به کیخسرو هم رسید و بسیار دلتنگ برادر از دست رفته شد. در ادامه هم سپاه ایران که بعد از طی مسیر سختی به جای خوش آب و هوایی رسیده بودند مشغول استراحت و میگساری شدند، بی خبر از این که تورانی ها به فرماندهی پیران قصد شبیخون دارند. لشکر ایران با شبیخونی که از توران خورد ضربه سنگینی رو متحمل شد و به سمت کوهی عقب نشینی کرد. حالا نامه کیخسرو به سپاه ایران رسیده و فرمان داده که طوس سریعاً به پایتخت برگرده، چرا که علاوه بر کشتن فرود سپاه رو هم در خطر قرار داده. اما با پادرمیانی رستم طوس دوباره سپهبد ایران شد و به میدان جنگ برگشت. حالا اما هر دو طرف درگیر یعنی ایران و توران مشغول مذاکره شدند. ایرانی ها انتظار رسیدن لشکر کمکی رو میکشند و پیران سپهبد توران هم در فکر نقشه جدیده. پس نامه‌ای به افراسیاب نوشت که از سمت دیگه فریبرز که هدایت سپاه رو به عهده داشت روحام رو فراخوند و گفت پیش پیران برو بگو اینطور شبیخون زدن در راه و رسم مردان جنگیدن نیست. حالا اگر قرار به درنگ کردنه درنگ میکنیم و اگه قرار به جنگ باشه میجنگیم. اما روحام وقتی پیش سپاه توران رسیدی حواست به پیران باشه، اون خیلی زیرکه. اما روحام وقتی پیش سپاه توران رسید پیران اون رو بالای مجلس نشوند و روحام نامه فریبرز رو بهش داد. پیران در جواب گفت این طوس بود که اول آتیش جنگ و افروخت و شهر و روستاها رو غارت کرد. این شما بودید که جنگیدید، ما قصدی برای جنگ نداشتیم. حالا فرصتی به شما میدم تا از توران به ایران برگردید، اما اگر قصد جنگ داشته باشید ما هم میجنگیم. طوس اما در میونه راه پیکی به پیران فرستاد و گفت ما حالا آماده نبردیم. پیران که به هراس افتاده بود از سپاهی که پشت سر دارن به سمتش میان لشکرش رو در اون سمت رود آراست و به صف کرد. لشکر طوس هم در سمت دیگه. پیران حیله‌ای به ذهنش رسید، پس فرستادی چرب زبونی رو پیش طوس فرستاد و گفت من به فرنگیس و کیخسرو خوبی ها کردم و داغ سیاوش آتیش به جونم زد. آیا این پاداش من بود که از تبار من 900 دلیر جنگ جو در یک روز کشته بشن؟ طوس که این گفته رو شنید غمگین شد و به فرستاده گفت از سمت من و دیگر بزرگای ایران به پیران بگو اگر اون چه گفتی راست باشه من با تو جنگی ندارم. خودتو آزاد کن و بدون سپاه به ایران بیا تا شاه نیکی‌های تو رو پاداش بده. فرستاده برگشت و وقتی پیام طوس رو رسوند پیران جواب داد برو به طوس بگو که من روز و شب به یادش هستم و حالا همه کسانم رو همراه خودم به ایران میارم. و بعد سریعاً پیامی به افراسیاب نوشت که از ایران سپاه بزرگی رسیده. تا الان اونا رو فریب دادم و از جنگ باز داشتم. زودتر سپاهی از جنگاوران انتخاب کن و به اینجا بفرست. طلایه پیش طوس اومد و گفت کوس جنگو بزنید که حرفای پیران جز مشتی فریب چیز دیگه ای نبود. طوس تا این خبر رو شنید سپاه رو به هامون کشید و دو سپاه روبروی هم قرار گرفتن. میون سپاه توران نامداری به نام ارژنگ بود که پیش اومد و هماورد خواست. طوس شمشیر کشید و خورید که اسم تو چیه تورانی؟ ارژنگ گفت منم ارژنگ، مرد جنگی که قرار خونتو بریزه. طوس
درنگ نکرد از خشم قرید و شمشیر رو از همون فاصله آنچنان پرتاب کرد که سر از تن ارژنگ جدا کرد. هومان برادر پیران مثل کوهی در جوشن اسب تاخت و نیزه به دست پیش اومد. سپهبد طوس از جاش حرکت کرد و به هومان گفت: شوربخت، تو ندیدی که با یه ضربه چطور ارژنگو به خاک انداختم؟ هومان گفت: جنگ نکرده به خودت مبال که ارژنگ در برابر من هیچ بود. ببینم دلیرای ایرانی شرم ندارن که سپهدارشون به جنگ من اومده؟ از بیژن و گیو و گودرز کجان؟ جای تو در قلب سپاه، نه اینجا طوس. من هم سپه بودم هم سوار نبرد. تو نصیحت منو گوش کن و زندگی تو به باد نده جوون. با برادرت پیران به ایران پیش شاه بیا و این جنگ رو به اونایی که سزاوار کشته شدنن بسپار. پیران جوان مرد و آزاده است، اما ناچار از فرمان برداری افراسیابه. وقتی صحبت‌ها به درازا کشیده شد، گیو خشمگین شد و پیش اومد. طوس، اینطور که فریبکار چی میگه؟ چرا جز با شمشیر باش حرف میزنی؟ هومان آشفته شد و به گیو گفت: های گم کرده بخت، نابود باد گودرز و خاندانش که 75 نفر از اونا رو من خودم کشتم. تو از درد برادرت داغداری چرا با طوس درشتی میکنی؟ طوس گفت: پیکار تو با منه، حالا بگرد تا بگردیم. دو جنگجو گرزها رو بالا گرفتن و انقدر کوبیدن که گرزها مثل کمان خم شد. بعد شمشیر به دست گرفتن. دو پهلوان تشنه و خونالود کمر یکدیگر رو گرفتن. هومان که دید یارای کشتی با طوس رو نداره، به اسب نشست تا فرار کنه. طوس سریع کمانش رو برداشت و شروع به تیر انداختن کرد. یکی از تیرها اسب هومان رو به خاک انداخت، ولی هومان سپر به سر گرفت تا اینکه ترکان براش اسبی بردن. اما چون شب فرا رسیده بود، هومان پیش پیران برگشت و طوس هم به قلب سپاه ایران برگشت. صبح که سر زد، از هر دو سمت آواز کوس و طبل جنگی بلند شد. آسمون از خاک سواران تیره شد. در لشکر توران سپهدار هومان نیزه به دست به سپاهیان گفت: همین که من تیغ کشیدم شما هم با تیغ افراشته پشت من بتازید. هر کدوم از دلیران ایرانی پهلوانی از سمت مقابل برای نبرد انتخاب کردن و به رزم پرداختن. روحام با فرشیدورد، شیدوش با لحاک، بیژن با کلباد، گودرز با هومان و پیران هم با طوس هم نبرد شدن. اما انگار بخت از ایرانیا برگشته بود و کشتگان ایران دشت جنگ رو پوشونده بودن. هومان گفت: جنگ امروز نباید مثل دیروز بشه. چنان زمین رو از ایرانیا خالی کنید که دیگه به کین خواهی نیان. اما بد اقبالی ایرانیا ادامه داشت. در بین ترکا جادوگری بود به اسم بازور. چون این گفت پیران به افسون پژوه: کسی در برو تا سر تیغ کوه، یکی برف و سرما و باد دمان، بر ایشان بیاور همان در زمان. بازور با ابزار جادویش به تیغه کوه بالا رفت. هوا تیره گون بود از تیر ماه، همی گشت بر کوه ابر سیاه. چو بازور در کوه شد در زمان، برآمد یکی برف و باد دمان. همه دست آن نیزه‌داران ز کار، فرو ماند از برف در کارزار. بازور با جادو چنان کرد که باد و سرما و بوران به راه افتاد و برفی بارید که دست نیزه‌داران ایرانی یخ زد و کبود شد. لشکر ایران درگیر این جادو بودن که پیران دستور حمله داد. بازور بر تیغ کوه باد و بوران رو به هم آمیخته می کرد و ورد از روی لبهاش رخت نمی بست. پایین کوه سپاه ایران لحظه به لحظه بیشتر در برف و جادو فرو می رفت. لشکر توران به سمت سربازای یخزده ایران می تاختن و کشتاری به پا کردن که سفیدی برف دشت از خون ایرانیا قرمز شد. در این بین یکی از خردمندای ایرانی خودشو به روحام پسر گودرز رسوند و کوهی رو که جادوگر تورانی بر تیغش مشغول جادو بود رو بهش نشون داد. روحام مثل پلنگ از جا پرید و خودش رو از کوه بالا کشید.
اما هر چند قدمی که بالا میرفت به پایین نگاه میکرد و لشکر ایران رو لحظه به لحظه شکست خورده تر میدید. گرزایی که به سر ایرانیای یخزده فرود میومد، اسب‌هایی که از روی نیزه داران میگذشت. اما رهام هر اونچه در توان داشت رو گذاشت تا با سرعت بیشتری خودش رو به بالای کوه برسونه. جادوگر تا چشمش به رهام افتاد گرز چینیش رو بالا برد و به سمت رهام حمله کرد. چو جادو به دیدش بیامد به جنگ، عمودی ز پولاد چینی به چنگ. چو رهام نزدیک جادو رسید، سبک تیغ تیز از میان برکشید. بیفگند دستش به شمشیر تیز، یکی باد برخاست چون رست خیز. ز روی هوا ابر تیره ببرد، فرود آمد از کوه رهام گرد. وقتی رهام دست جادوگر رو قطع کرد، ابر تیره از آسمون ناپدید شد و یخهای سربازان ایرانی شروع به آب شدن کردند. تا جادو از میون رفت، گودرز گفت دیگه جای پیل و کمند و کمان نیست، باید تیغ و شمشیر بکشیم، یا میکشیم یا کشته میشیم. اما توس گفت ای پیر جهان دیده، حالا که سرما از بین رفته، ما چرا سر خودمونو به باد بدیم؟ اونا خودشون بر ما میتازن، ما چرا پیش دستی کنیم؟ تو درفش رو در قلب سپاه نگه دار و اگر من کشته شدم، سپاه رو بردار و پیش شاه برگرد که من مرگ رو به خواری و سرزنش ترجیح میدم. برای سیاوش! بار دیگه جنگ آغاز شد. دلیران ایرانی جان به کف با تمام توان شمشیر میکشیدن. اما سپاه ایران که قسمت اعظمش از بین رفته بود، بعد از مدتی هراسناک شد و پشت به دشمن کرد و فرار کرد. همی تیره شد روی اختر درشت، دلیران به دشمن نمودند پشت. چو توس و چو گودرز و گیو دلیر، چو شید وش و بیژن چو رهام شیر. همه برنهادند جان را به کف، همه رزم جستند بر این پیش صف. هر آن کس که با توس در جنگ بود، همه نامدار و کنارنگ بود. موبدی که همراه بزرگان لشکر بود، خودش رو به توس رسوند و گفت پشت سپاه هیچ مرد جنگی نمونده، مراقب باشید که آسیبی به شما سپهبدان نرسه که اون وقت کار برای ایرانیا یکسره میشه. توس گیو رو فرستاد تا لشکر رو دوباره جمع کنه و باز بیاره. اما شب فرا رسید و هر دو سپاه عقب نشستن و به اردوگاهاشون برگشتن. توس به لشکر گفت حالا که شب رسیده، آتیش جنگ خوابیده، باید کمی استراحت کنید و کشته ها رو به خاک بسپاریم که فردا روز سختی خواهد بود. سر از کوه برزد همانگاه ماه، شو بر تخت پیروز شاه. سپهدار پیران سپه را بخواند، همی گفت زیشان فراوان نماند. دیگه چیزی از لشکر ایران باقی نمونده، فردا هر کسی ازشون که زنده باشه رو بیجان میکنیم. سپاه توران غرق شادی شد و شب رو با آسودگی گذروندن. سمت دیگه ایرانیا با دلی خسته و سری پر از ننگ از جنگ برگشتن. دشت پر بود از کشتگان و مجروحهای ایرانی. همه به سوگواری برای کشته ها آتش روشن کردند. از گودرزیان بسیاری کشته و زخمی شده بودند. گودرز خروشید که چرا باید من به این پیری برسم و فرزندانم همه زیر خاک باشم؟ توس هم با چشمی خونین از اشک دستور داد تا کشتگان رو به خاک بسپارن و رو کرد به پهلوانهای باقی مونده. همی گفت اگر نوذر پاکتن نکشتی بن و بیخ من بر چمن، نبودی مرا رنج و تیمار و درد، غم کشته و گرم دشت نبرد. که تا من کمر بر میان بستم، به دل خستم گر به جان رستم. همکنون تن کشتگان را به خاک، بپوشید جایی که باشد مغاک. فردا یارای مقابله با این سپاه عظیم از توران رو نداریم. لشکر رو با بنه و خیمه به هماون کوه میکشیم تا من سواری پیش کیخسرو بفرستم تا رستم زال رو به کمک ما بفرسته.
سپاه ایران قبل از اینکه دشمن از خواب بلند بشه 10 فرسنگ از اونجا دور شد و عقب رفت تا به کوه هماون رسید. از سمت دیگه آفتاب که سر زد، پیران با جوش و خروش لشکر توران رو به رزمگاه آورد، اما اونجا رو خالی دید. پیران که فکری شده بود با باقی پهلوانا رایزنی کرد که باید چه نقشه پیاده کنن. هومان به همراهی باقی سردارا گفت اون سپاه بزرگ با اون همه پهلوان و سوار از میدون جنگ فرار کرده. این یعنی که ایرانی‌ها ضعیف شدن. اگر غفلت کنیم به سمت کیخسرو میرن و با لشکر بزرگی برمیگردن. پیران نباید صبر کنیم، باید تار و مارشون کنیم. این شد که سواری رو پی ایرانیا فرستادن تا از جای اونا آگاه بشن. سوار برگشت و خبر آورد که اونها در کوه هماون ساکن شدن. پیران رو به هومان کرد و گفت ایرانیا در پناه کوهن و جنگ آسون نخواهد بود. تو با سوارانت برو، من هم در پی شما میام. آفتاب کامل بالا اومده بود که سران ایران لشکر رو در پیش کوه به صف کشیدن. وقتی هومان با لشکرش به نزدیک کوه رسید و اون صف آراسته رو دید، رو به توس و گودرز فریاد زد شما که با اون همه لشکر به کینخواهی اومده بودید، شرمتون نیست که از پهلوانای تورانی فرار کردید و مثل بز کوهی به کوه پناه بردین؟ فردا شما رو از این کوه پایین میکشم و با دست بسته پیش افراسیاب میبرم. از سمت دیگه هومان سواری پیش پیران فرستاد و گفت فکر ما خیلی هم درست نبود پیران. فعلا تاختن به اونا اشتباهه. هنوزم لشکرشون کوه و دشت و پوشونده. تو زودتر با سپاهی آراسته به اینجا بیا. پیران با شنیدن این خبر آشفته شد و با سپاه بزرگش به سمت هماون کوه تاخت. سپهبد به کوه هماون رسید، ز گرد سپه کوه شد ناپدید. این بود بخش دوم اپیزود 23 روایت شاهنامه به نثر، یعنی کین سیاوش. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. ما تلاش بسیار زیادی میکنیم تا شاهنامه رو با زبان نمایش و موسیقی با هم آمیخته بکنیم و با تصویرسازی های جذاب اون رو برای شما به نمایش در بیاریم تا تمام فارسی زبانانی که این پادکست رو میشنون و ویدیوکست ها رو میبینن بتونن با قصه های کهن ما آشتی بکنن. پس لطف بزرگی میکنید در حق ما و حمایت بزرگی میکنید که این پادکست رو به دوستانتون معرفی بکنید و حتما کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب بکنید و لایک و کامنت بگذارید تا قصه بعدی قصتون بی غصه.